دوستان سلام، به کانال پارادوکس دیدیم خوش اومدید. یه پارادوکس عجیب این بار از شاعر معروف مهدی سهیلی. دو خاطره مجزا از مهدی سهیلی، یکی با شهریار، یکی هم با پرویز خطیبی هنرمند قدیمی رادیو ایران. بشنویم خاطره امروزمون رو. اسم این ویدیو دو روی سکه مهدی سهیلی. شهریار و مهدی سهیلی. شهریار در رادیو ایران. به همراه استاد شهریار به تهران رفته بودیم. به هنگام اقامت در تهران بعد از ظهر یکی از روزها تلفن به صدا در اومد. گوشی را برداشتم. با استاد شهریار کار داشتند. گفتم جناب عالی. جواب داد مهدی سهیلی شاعر معروف. گفتم سلام آقای سهیلی. استاد شهریار همیشه عصر و شب تشریف دارند. پرسید جایی که دعوت ندارند. گفتم نه، خیلی کم دعوت قبول میکنند. پس عصر تشریف دارند؟ بله. عصر خدمت میرسم. به اطلاع استاد رساندم که آقای مهدی سهیلی بودند و میخواستند عصر به خدمتشان برسند. پرسیدند چه گفتی؟ گفتم که استاد عصر و شب تشریف دارند. فرمودند کاش میگفتید شهریار حال و حوصله ندارد. گفتم استاد من این اجازه رو به خودم ندادم. فرمودند تو که حال مرا بهتر میدانی. وانگهی او آدم خوبی نیست. حوصله‌اش را ندارم. من دیگر حرفی نزدم. اول شب که چند نفر از ادبا هم حضور داشتند، زنگ در خانه به صدا درآمد. در را باز کردند. مرد نسبتاً تنومند و خوشتیپی با قدی متوسط وارد شد. اول دست استاد را بوسید و سپس روبوسی کردند. اظهار ارادت زیادی نسبت به استاد انجام داد. پس از دقایقی صحبت از اینجا و آنجا، آقای سهیلی گفت استاد نمیدانم اطلاع دارید یا نه. من در رادیو برنامه مشاعره را اداره میکنم که خیلی طرفدار دارد. میخواستم تقاضا کنم که فردا به خاطر سربلندی شاگرد خودتان به این برنامه تشریف بیاورید که فوق‌العاده مایه افتخار و سربلندی بنده خواهد بود. استاد فرمودند من دیگر آن حال و حوصله را ندارم. آقای سهیلی گفت استاد استدعای بنده را رد نفرمایید. تشریف فرمایی شما موجب مباهات بنده خواهد بود و به برنامه من آبروی خاصی خواهد داد. به قدری التماس کرد که بنده هم پادرمیانی کردم و از استاد خواستم که خواهش او را بپذیرد. قرار شد فردای آن روز ساعت 2 بعد از ظهر به اتفاق به محل رادیو برویم. هنگام خداحافظی آقای سهیلی، استاد با نگاه خاصی به آقای سهیلی گفتند آقای سهیلی حتما بیایم. آقای سهیلی جواب داد اختیار دارید استاد، قدمتان روی چشم، مرا سربلند می‌فرمایید. روز بعد سر ساعت قرار در هوایی خیلی گرم به اتفاق سهند و برادر خانمشان و یکی از دوستان دوران جوانی استاد به نام آقای هاشمی به وسیله اتومبیل آقای سهند به ساختمان رادیو ایران رفتیم. وارد محبتی که شدیم نه خبری از راهنما بود و نه استقبال کننده ای. با پرسجو سراغ آقای سهیلی را گرفتیم و به زحمت اتاقش را پیدا کردیم. ما را به یک اتاق بزرگ راهنمایی کرد. کسی در آنجا حضور نداشت، اما پشت یک شیشه 3 نفر جلوی دستگاهی نشسته بودند. لحظاتی بعد عده‌ای دختر و پسر حدود 14-15 ساله همراه یک جوان شاعر وارد شدند. آقای سهیلی بدون خوشامدگویی و پذیرایی صورتش را به طرف میکروفونی که در مقابلش بود نزدیک کرد و شروع به صحبت کرد. شنوندگان عزیز، امروز در برنامه مشاعره ما آقای محمد حسین شهریار شرکت کردند و چند قطعه شعر خواهند خواند. با شنیدن این جمله احساس کردم که کلکی در کار هست و او می‌خواهد پیرمرد را تحقیر کند. چهره متکبر و خودخواهش صحبت‌های آقای بیژن ترقی، شاعر و تصنیف‌ساز معروف را به یادم آورد. او میگفت به برنامه سهیلی نروید. او آدم خودخواه و خودپسندی است. دیگر توان تحمل حرکات و ژست‌های چرکین سهیلی را نداشتم. رو به او کردم و گفتم آقای سهیلی بفرمایید استاد شهریار، نه آقای محمد حسین شهریار. ضمناً اضافه کنید که چقدر از استاد شهریار تقاضا کردید که به برنامه شما تشریف بیاورند تا باعث سربلندی و افتخار شما باشند. و همچنین بگویید که استاد با این سن و سال با فروتنی کامل دعوت شما را پذیرفتند. با وقاحت تمام گفت اگر به شهریار استاد بگوییم به استاد صبا چه بگوییم؟ و ضمناً شرکت در برنامه مشاعره من برای هر کس افتخار بزرگی است. عشق و علاقه شدیدم به استاد، پادرمیانی من در شرکت استاد در این برنامه، یادآوری صحنه ملاقات سهیلی و التماس‌های او از استاد و بالاخره رفتار بی‌ادبانه به اصطلاح شاعر معروف در این برنامه مرا سخت برآشفت. با حالتی کاملا خشمگینانه به طرفش هجوم بردم و گفتم آقای شاعر معروف، مگر دیشب شما نبودی که ملتمسانه از استاد خواهش می‌کردی که به برنامه‌ات آبرو بدهد؟ پس فطرت هزار چهره، با این پیرمرد چه دشمنی داری؟ آقای مهدی سهیلی شاعر معروف. اتاق را به هم ریختم. از حرکات تند دست‌های آن 3 نفر پشت شیشه چیزی نمی‌فهمیدم،
از استاد استدعا کردم که آنجا را ترک کنیم و بعد این بیت استاد شهریار را با صدای بلند خواندم. ناجوان مردانه با ما غمزه بازی می کنند، ما که با سیمای درویشی به میدان آمدیم. استاد مرا دلداری دادند و فرمودند آقای نیکندیش، نه به خاطر سهیلی و رادیو، بلکه به خاطر این بچه ها میخواهم چند بیت شعر بخوانم. و استاد این ابیات را قرائت فرمودند. ناز بگذار و همان پای محبت به سرم نه، که همان خاکم و افتاده تر از آنچه که بودم. تکیه بر عرشی تختی زدم از دولت تقوا، که فلک را نرسد کارد از آن تخت فرودم. آقای سهند به شدت ناراحت بودند و پی در پی سیگار می‌کشیدند. تماشا می‌کردند و حرفی نمی‌زدند. اما نفرت و انزجار از سهیلی در چهرهشان نمایان بود. پا شدیم و راه افتادیم. در راه صحبت آقای سهند غم سنگین دلم را خالی کرد. نیکندیش، تو آذربایجانی غیوری هستی و عاشق فداکار شهریار. استاد موضوع آن روز را به همه کسانی که از وی دیدار می‌کردند بازگو می‌فرمود. هیچ کس از منش پست سهیلی اظهار رضایت نمی‌کرد. آقای بیژن ترقی از این پیشامد سخت ناراحت بودند. عده‌ای از آذربایجانی‌ها قصد انتقام داشتند که استاد اجازه این کار را ندادند. دوستان، در اینجا روی دیگر سکه مهدی سهیلی شاعر رو میشنویم. مهدی سهیلی، شاعری با زبان تند و قلب مهربان. خاطری از پرویز خطیبی، هنرمند قدیمی رادیو ایران. از سال 1318 گاه و بیگاه اسم اون رو تو روزنامه توفیق می‌دیدم. اشعارش با نام مهدی سمنانی چاپ می‌شد. اما بعدها فامیلش رو به سهیلی تغییر داد. از یک خانواده مذهبی بود و قرائت قرآن مجید رو خوب می‌دونست. گویا اونو کمال‌الدین مستجاب الدعوه همراه با نجفی کرمانشاهی، پدر برادران وفایی و شخصی به نام قانونی جزو اولین قاریان قرآن تو برنامه صبح رادیو بودند. خودش تعریف می‌کرد که یه روز سرد زمستون 1 ساعت به اجرای برنامه زنده با نجفی و قانونی شرط می‌بنده و میگه هر کی بتونه از آنتن 30 متری بیسیم پهلوی بالا بره 50 تومان دستخوش میگیره. قانونی همون ابتدای کار پشیمون میشه، ولی نجفی با سرسختی فراوون ادامه میده و تا نیمه راه میره. ناگهان به زیر پاش نگاه میکنه و از ارتفاع 15 متری فریاد میزنه که بیایید و منو نجات بدید. ظاهرا پایین اومدن از آنتن هم برای نجفی امکان پذیر نبوده، چون از ترس سقوط میله‌های آهنی رو محکم چسبیده بود. بالاخره به مهندس زاهدی، رئیس فرستنده بیسیم پهلوی خبر میدن و اونم ماشین آتش نشانی رو خبر میکنه. با کمک نردبون بلند نجفی رو میارن پایین. مهدی سهیلی که بسیار شوخ‌طبع و بزلگو بود، هر وقت تو جلسات هفتگی توفیق شرکت میکرد، با عباس فرات، شاعر توفیق که با امضای مستعار ابن جنی شعر میسرود سر به سر میگذاشت. باید بگم که فرات و ابوالقاسم حالت و شخصی به نام عطارزاده حاضر جوابترین اعضای محفل توفیق بودند. با این حال گاهی سهیلی از همه پیشی میگرفت و به اصطلاح حریفان رو مات میکرد. بسیار صریح اللهجه بود و با اون همه رکگویی برای خودش دوستا و دشمنای زیادی ساخته بود. علاوه بر آیات قرآن کریم که همیشه تو ذهنش بود، اشعار بزرگان علم و ادب ایران رو هم اکثرا از بر میخوند. صرف و نحو زبان عربی و در واقع علوم قدیمیش رو تو جنگ با متظاهرانی که ادای علم و سواد میکردند به عنوان سلاحی تیز و برنده به کار میگرفت. یه شب تو جلسه‌ای که با حضور معینیان سرپرست انتشارات و رادیو تشکیل شده بود تا برنامه‌های نوروزی طرحریزی بشه، انگشتش رو به طرف یکی از افراد حاضر تو جلسه که نویسنده و مترجم معروفی بود دراز کرد و به عنوان اعتراض گفت این آقا اینجا چیکار میکنه؟ این آقا بیسواده و فلان جمله رو تو رادیو غلط تلفظ کرده. سهیلی در دوستی صادق و پابرجا و در دشمنی سرسخت و کینه‌توز بود. با یک کلمه عصبانی میشد و طوفانی به پا میکرد. اما در عوض وقتی بر کاسه چینی احساسش تلنگری میخورد، اشک میریخت و از خدای خودش طلب بخشش میکرد. در شعر گفتن و طنز نوشتن کسی رو قبول نداشت و از مخالفین سرسخت دکتر حمیدی شیرازی بود. ابراهیم صحبا رو که اشعار فی‌البداهه میساخت و به این شکل متهم میکرد که این آقا اشعارش رو قبلا میسازه و تو بایگانی منزلش نگه میداره. بعد به هر مناسبتی اسامی رو عوض میکنه و به مصرف میرسونه. میگفت بعضی عادت دارند که آش رو کوفته کنن و کوفته رو آش. به این نحو که آثار گذشته رو تو قالب تازه میریزن و عرضه میکنن. وقتی من به رادیو برگشتم، سهیلی و اسماعیل پورسعید که اونم از نویسنده‌های توفیق بود، تو برنامه‌های صبح جمعه شما و رادیو نمایشنامه می‌نوشتند. سهیلی علاوه بر شما و رادیو برنامه پرشنونده مشاعره رو هم اداره می‌کرد.
در ضمن آثارش رو به کمک عبدالرحیم جعفری، مدیر کتابخونه امیرکبیر به صورت کتاب انتشار میداد. من و سهیلی هرگز روابط گرم و صمیمانه‌ای نداشتیم. بارها تو جلسات هفتگی رادیو با هم بحث و مناقشه کرده بودیم. با وجود این، سهیلی همیشه سخن حق رو میپذیرفت و مدتی که میگذشت با من بر سر مهر میومد و لبخندش و حرکاتش کاملا دوستانه بود. یکی از جالبترین خاطرات من مربوط به سال 1337. اون روزا من هنوز به رادیو برنگشته بودم و سهیلی و پورسعید زیر نظر عباس فروتن، معاون سیاسی وزارت اطلاعات، برنامه‌های صبح جمعه رو اداره می‌کردند. من غالباً ترانه‌های فکاهی سهیلی رو که برای شاباجی خانم زرندی و خانمو محمدعلی سخی و میرزا عبدالغنی مشکین میساخت از رادیو میشنیدم. اون روزا برادرای توفیق، حسن و حسین توفیق، کتابی انتشار داده بودند به نام دختر حوا. این کتاب مجموعه‌ای بود از لطیفه‌ها و کلمات قصاری که من و نورالله خرازی نوری قبلا تو هفته‌نامه توفیق چاپ کرده بودیم. سهیلی که ظاهراً با برادران توفیق میونه خوبی نداشت، کتاب دیگه‌ای تو همین زمینه چاپ کرد که اسمش خواهران حوا و یه چیزی شبیه این بود. بدیهیه که مندرجات این کتاب هم علاوه بر آثار خود سهیلی نوشته من و نوری بود. کتاب که منتشر شد، برادرای توفیق به دادگاه شکایت بردند که مهدی سهیلی حق نداشته مندرجات توفیق رو به صورت کتاب منتشر کنه. و از قضا عبدالرحمن فرامرزی، مدیر روزنامه کیهان، هم تو روزنامه خودش حق رو به برادران توفیق داد. تا بر سر این مسئله بین من و اون شکراب شد. تو دادگستری به سهیلی گفته بودند که اگه نوشته‌ای از من و خرازی ارائه بده که به موجب اون ما دو نفر اجازه انتشار آثارمون رو به اون داده باشیم، موضوع شکایت منتفیه و یعنی مجبور اختصارات برادرای توفیق رو بپردازه. نورالله خرازی سالها بود که تو آمریکا زندگی میکرد و سهیلی نمیتونست به آسونی به اون دست پیدا کنه. ولی من که تو تهران بودم و بیشتر مطالب کتابو نوشته بودم، میتونستم برای سهیلی کارساز باشم. یک روز صبح زود مستخدم منزل منو از خواب بیدار کرد و گفت یه آقا به نام سهیلی به ملاقات شما اومده. فوراً با لباس خواب دم در رفتم و ازش دعوت کردم که به اتاق پذیرایی بیاد. سهیلی اومد و نشست و بعد با یک لبخند مطالبش رو شروع کرد. من که تا حدودی از ماجرا با خبر بودم گفتم درسته که مطالب من و خرازی در توفیق چاپ شده، ولی ما هرگز و تحت هیچ شرایطی آثار خودمون رو به مدیر توفیق واگذار نکردیم و اگر هم کرده باشیم مدیر توفیق حق انتشار اونو داره، نه دیگران. حسن و حسین توفیق پسرعمه‌های محمدعلی توفیق مدیر و صاحب امتیاز اصلی توفیق بودن که بعدها امتیاز روزنامه رو از اون خریداری کردند. همون روز من واگذارنامه‌ای به نام سهیلی نوشتم و در اختیار اون قرار دادم. کمی بعد نامه خرازی هم از آمریکا رسید و سهیلی از اتهام وارده مبرا شناخته شد. بعدها شنیدم که سهیلی نزد دوستاش از من تعریف‌ها کرده و گفته که باورم نمیشد فلانی این کارو بکنه. بعد از اون جریان دیگه سهیلی رو ندیدم. تا اینکه در سال 1340 من و اون و اسماعیل پورسعید و اسدالله شهریاری تو رادیو با هم روبرو شدیم. 6 ماهه دوم سال که گذشت و برنامه‌های نوروزی ما با استقبال فراوان روبرو شد، به دستور معینیان اداره آمار و بررسی‌ها در تهران و شهرستان‌ها آماری تهیه کرد که طی اون حدود 80% از شنونده‌ها شما و رادیو رو برنامه دلخواهشون معرفی کرده بودند. این موضوع سبب شد تا سهیلی تو یکی از جلسات به کمی دستمزد نویسنده‌های شما و رادیو که تعدادشون محدود بود اعتراض کنه. معینیان بنابر عادت همیشگی خودش در برابر این اعتراض و تقاضای دستمزد بیشتر ایستادگی کرد. ساعت 11 شب بعد از پایان جلسه، من و سهیلی و پورسعید تصمیم خودمون رو گرفتیم و فردا صبح به فروتن اطلاع دادیم که با دستمزد کم حاضر به نوشتن برنامه‌های شما و رادیو نیستیم. سهیلی به خصوص نام نویسنده‌های دیگر رو برد و گفت ما 3 نفر در مقام طنزنویس نمیتونیم از این افراد گمنام و یا تازه‌کار عقب‌تر باشیم. فروتن وعده داد که با معینیان صحبت کنه. ولی معینیان به اون گفته بود که دستمزدها بر طبق آیین‌نامه پرداخت میشه و آیین‌نامه‌ها هم قابل تغییر نیستند. همونجا به فروتن گفتیم که از هفته آینده با شما و رادیو همکاری نخواهیم کرد. فروتن اولش باور نکرد، ولی صبح یکشنبه که دید ما 3 نفر مطلبی نفرستادیم، نگران شد و با هر کدوم از ما جداگانه صحبت کرد. اون میدونست که مبتکر طرح اعتصاب مهدی سهیلیه و از من و پورسعید میخواست که در این باره بیشتر فکر کنیم. اما من و پورسعید و سهیلی قول شرف داده بودیم که به تنهایی سر کارمون برنگردیم. فقط با اضافه شدن دستمزد به نوشتن برنامه شما و رادیو بپردازیم. 2 روز بعد نامه‌ای به دست ما 3 نفر رسید. مبنی بر اینکه عدم همکاری ما با رادیو به منزله استعفا تلقی شده و دیگه تو اون اداره سمتی نداریم. با کنار رفتن ما چند نفر دیگه از همکارامون که گاه و بیگاه واسه برنامه‌های صبح جمعه قلم می‌زدن، سعی کردن جای خالی ما رو پر کنن. ولی نوشته‌های اونها با اعتراض دست جمعی هنرپیشه‌ها روبرو شد.
با پادرمیونی فروتن و صادق بهرامی که کارگردانی نمایش‌ها رو به عهده داشت، هنرپیشه‌ها مطلبی که دیگران نوشته بودند ضبط کردند. اما موقع بررسی، ضعیف بودن محتوا که ضعف اجرای نقش‌ها را سبب شده بود، مانع از پخش نوار شد. و چون معینیان اصولاً با پخش برنامه‌های تکراری مخالف بود، ساعت 11 شب چهارشنبه تلفنی خونه من و سهیلی و پورسعید به صدا درآمد. و فروتن مژده داد که معینیان با اضافه شدن دستمزد ما موافقت کرده. ما با موفقیت به رادیو برگشتیم و باید اقرار کنم که سرسختی سهیلی موجب اصلی این پیروزی بود. 1 سال بعد سهیلی از برنامه شما و رادیو کناره گرفت و برنامه مشاعره رو که برنامه دلخواهش بود ادامه داد. در همین برنامه مشاعره یک روز من، ابوالقاسم حالت، ابوالحسن وزیری و ابراهیم صحبا شرکت کردیم. مجری اصلی برنامه سهیلی و گوینده فخری نیکزاد بود. قرار بر این شده بود که بر اساس یک موضوع واحد و با توجه به قافیه نمک و کلک و کتک و نظایر اونها ما 4 نفر یه ربایی بسازیم. فرصتی که در اختیارمون گذاشته بودن فقط 5 دقیقه در حدود پخش یک ترانه بود. همه خیال می‌کردن که صحبا سریعتر از دیگران ربایی رو خواهد ساخت، اما اینطور نشد. اولین کسی که شعر رو ساخت و تحویل داد حالت بود. دومین نفر من بودم و سومی ورزی بود و آخرین نفر صحبا. در اینجا سهیلی برای اون که خاطر صحبا رنجیده نشه مثالی آورد. مثالی از چارلی چاپلین، نابغه بزرگ عالم سینما که گویا روزی تو نیس به محلی میره که چارلی چاپلین شدن رو برای افراد به مسابقه گذاشته بودن. چارلی هوس میکنه که به طور ناشناس تو این مسابقه شرکت کنه. شرکت میکنه و بین 30 نفر شرکت کننده آخر میشه. مهدی سهیلی بعد از انتصاب نواب صفا به مدیریت کل رادیو تلویزیون اصفهان، مسئولیت برنامه کاروانی از شعر و موسیقی رو به عهده میگیره. 1 هفته قبل از عزیمت به آمریکا به دفترش واقع در باغ صبا رفتم. گفت چندین سفر به اروپا رفتم و بسیار مایلم که آمریکا را هم ببینم. بعد یه جلد کتاب گنجینه سهیلی به من داد و صفحه اول اونو به رسم یادگار امضا کرد. در گنجینه سهیلی از تمام شاعرای معاصر شعر به چاپ رسیده. ولی از من تو این مجموعه چیزی به چشم نمیخورد. گویا عبدالله الفت شاعر معروف به همین مناسبت سر صحبت رو باز کرده و علت رو جویا شده بود. پاسخ سهیلی این بود که من جز چند ترانه شعری از خطیبی ندیدم و در واقع راست میگفت. در طول نیم قرن فقط 1 شعر از من تو روزنامه هفته به مدیریت اسفندیار بزرگمهر چاپ شد. 4 سال پیش تو هتل شرایتون نیوجرسی خبر مرگ سهیلی رو شنیدم و به راستی منقلب شدم. اون با همه زیر و بمایی که تو کارش بود هر روز پخته‌تر و مجرب‌تر میشد. اشعارش و کلامش لحنی شیرین و دلچسب داشت. به مسائل عمیق‌تر فکر می‌کرد. با دوستانش از سر صدق و صفا می‌نشست، میگفت و میشنید و به روایت عباس فروتن روزای آخر عمر سعی داشت تا واسه تغییر روحانی موجباتی زندگی راحت و فراهم بیاره. شاید مقرر شده بود که تو اون شرایط تصویر خوبی از خودش به یادگار بگذاره. آخرین لحظات رو تو حموم سونا طی کرد. بعد از یه سری عمل ورزشی که واسه کم کردن وزنش به اون توصیه شده بود، به بوفه اومد و چای خواست. چایی رو که جلوش گذاشتن، رنگ و روش برافروخته شد و نفس میزد. رفتن دکتر رو خبر کنند، ولی دیر شده بود. قلبش بسیار ضعیف میزد و سرش به روی میز خم شده بود. وقتی به سهیلی و مرگ زودرس اون فکر میکنم، میگم واسه کسایی که نیم قرن تلاش میکنن تا تجربه کسب کنند، حداقل 100 سال زندگی لازمه تا اون تجربیات رو در اختیار جامعه بگذارن. من این شعر اونو که همیشه تو پایان برنامه مشاعره میخوند، تو پایان برنامه‌های شب شعر خودم تو نیویورک تکرار میکردم. انگار وصف حال خود اونه. پروانه سوخت، شمع فرو مرد، شب گذشت. ای وای که قصه دل ناتمام ماند. دوستان در اینجا به پایان این ویدیو خاطره میرسیم. همچنان ما رو ببینید و بشنوید. ویدیوهای ما رو با دوستان خودتون در میون بگذارید و ما رو با نظرات و کامنت‌های خودتون دلگرم‌تر کنید. تا یک ویدیو و یک خاطره دیگه شما رو به خدای بزرگ می‌سپارم. وقتتون بخیر و به امید دیدار.